سرخط مهمترین خبرها. ادامه بازداشت نیروهای ارتش پیشین افغانستان. طالبان به جای شمار از کارمندان مسلکی ریاست معارف بامیان افراد خود را معرفی کردند. طالبان برای رسیدگی به مهاجران برگشتی از پاکستان کمیسیون تشکیل دادند. و پنجشیر زیر بمبارد تبلیغات طالبان. سلام دوستان، به مجموعه مهم این کانال خوش آمدید. ادامه بازداشت نیروهای ارتش پیشین افغانستان. گزارش از خبرگزاری اندپندنت فارسی. در ادامه بازداشت ها و کشتار نظامیان پیشین به دست طالبان، روز سه‌شنبه 2 عقرب نیروهای طالبان 11 تن از نیروهای ارتش پیشین را در کابل بازداشت کردند. این بازداشت همزمان با قتل 4 جوان غیر نظامی پنجشیری در سایه دارلمان کابل و بازداشت 3 تن دیگر اتفاق افتاده است. یکی از اعضای خانواده میراج‌الدین، یکی از 11 نظامی پیشین بازداشت شده، به اندپندنت فارسی گفت که او از زمان سلطه طالبان بر افغانستان هیچ گونه فعالیت نظامی نداشت و در یک لباس فروشی کار میکرد. این فرد افزود نیروهای طالبان بدون اطلاع قبلی یا تهدید یک باره به محل کار او ریختند و او را با شمار دیگر بازداشت کردند. میراج‌الدین ساکن دره کولامی در شهرستان سالنگ ولایت پروانه است. به گفته این منبع آگاه، 10 تن دیگر که همراه با میراج‌الدین بازداشت شدند نیز همه از ساکنان دره کولامی هستند و سابقه کار به عنوان نیروهای امنیتی در دولت پیشین را دارند. این منبع آگاه به اندپندنت فارسی گفت طالبان او و 10 تن دیگر را به اتهام همکاری با جبهه‌های نظامی مخالف طالبان از جمله جبهه مقاومت و جبهه آزادی افغانستان بازداشت کردند، اما افراد بازداشت شده ارتباط با جبهه‌ها ندارند و پیشینه همکاری با این گروه را نداشتند. با این حال در یک ماه اخیر موج از بازداشت‌ها و کشتار نظامیان پیشین و غیر نظامیان به‌ویژه در ولایت‌های اطراف کابل که احتمال همکاری با جبهه‌های نظامی مخالف طالبان وجود دارد آغاز شده است. همزمان با بازداشت این افراد، طالبان 4 جوان غیر نظامی ساکن ولایت پنجشیر را در جاده دارلمان شهر کابل تیرباران کردند. منابع آگاه به رسانه‌های محلی گفتند که طالبان موتر حامل 7 تن از جوانان پنجشیری را که کلاه پکول، یعنی کلاه معروف که همچا مسعود بر سر می‌گذاشت، داشتند. در یک ایست بازرسی در جاده دارلمان متوقف کردند و پس از توهین و تحقیر که سبب تنش لفظی میان آنها و جوانان شد، به تیراندازی اقدام کردند. منابع آگاه تایید کردند که در این حادثه 4 تن از جوانان کشته شدند و 3 تن دیگر بازداشت و به مکان نامعلوم منتقل شدند. طالبان تا اکنون در مورد این حادثه به صورت رسمی اظهار نظر نکردند. اما به گفته منابع آگاه، در جریان این درگیری یکی از جوانان اسلحه یکی از سربازان طالبان را گرفته و متقابلا به سمت آنان تیراندازی کرده که سبب کشته شدن 5 نیروی طالب شده است. طالبان تا اکنون کشته شدن نیروهایشان را تایید یا رد نکردند. این در حال است که یک هفته پیش نیز یک جوان غیر نظامی اهل پنجشیر پس از 7 ماه اسارت در زندان طالبان بر اثر شکنجه شدید در زندان جان باخت و یک نیروی ارتش پیشین نیز پس از بازداشت در خانهش در قندوز تیرباران شد. با این حال مقامهای طالبان بازداشت، شکنجه و کشتار گسترده نظامیان پیشین در افغانستان را که در گزارش اخیر دفتر ایالات سازمان ملل یعنی یونما بازتاب یافته است رد می کند و آن را شایع پرانی می خوانند. طالبان مدعی‌اند که از دستور عفو عمومی رهبری این گروه اطاعت می کنند. طالبان به جای شمار از کارمندان مسلکی ریاست معارف بامیان افراد خود را معرفی کردند. منابع محلی در بامیان گفتند که طالبان به جای کارمندان مسلکی ریاست معارف این ولایت افراد خودشان را معرفی کردند. منابع روز پنجشنبه 4 عقرب در صحبت با روزنامه 8 صبح تایید میکنند که طالبان تنها در یک هفته گذشته در بحث‌های مدیریت تهیه و تدارکات، مدیریت عمومی منابع بشری و آمریت مالی و اداری ریاست معارف افراد این گروه را گماشتند. به گفته منابع، افراد که از گذشته ها در این بحث‌ها بر بنیان رقابت آزاد معرفی شده بودند از سوی طالبان در بحث‌های پایین رتبه معرفی شدند. منابع ادعا می‌کنند که این افراد معرفی شده در بحث‌های کلیدی ریاست معارف بامیان غیر مسلکی هستند
و توانایی مدیریت این بحث ها را ندارند. منابع می افزایند که این افراد از سوی مولوی رحمت الله رئیس طالبان در ریاست معارف بامیان معرفی شده اند. طالبان برای رسیدگی به مهاجران برگشتی از پاکستان کمیسیون تشکیل دادند. در پی سر رسیدن مهلت اخراج مهاجران افغان در پاکستان و آغاز اخراج پناهجویان از سوی این کشور، طالبان از تشکیل کمیسیون عالی برای رسیدگی به مهاجران خبر دادند. ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان پنجشنبه شب 4 عقرب با انتشار اعلامیه گفته که این کمیسیون به دستور ملاحبه طلاخنزاده رهبری این گروه تشکیل شده است. در اعلامیه آمده است حکومت پاکستان برخلاف تمام نرمها قصد به اخراج مهاجران افغان کرده است. طالبان گفتند که این کمیسیون به ریاست مولوی عبدالسلام حنفی معاون اداری ریاست الوزرای این گروه برای رسیدگی به مهاجران افغان که از پاکستان و سایر کشورها به گونه اجباری اخراج می شوند تشکیل شده است. این گروه همچنان گفته که طرز العمل در 8 فصل و 31 ماده برای ارائه خدمات اولیه و برای تطبیق آن یک دارالانشا با 12 کمیته ایجاد کرده است. پنجشنبه زیر بمباران تبلیغات طالبان، باز هم گزارش از خبرگزاری اندپندنت فارسی. ولایت پنجشنبه زیر بمبارد تبلیغات گروه طالبان قرار دارد. مقام های ارشد طالبان به این ولایت سفر می کنند و در همایش های متعدد در مساجد و مکان های دیگر شرکت می کنند. این مقام ها تلاش می کنند با ادعای پیروی از نظام اسلامی افکار عمومی در پنجشنبه به نفع خود تغییر دهند. طالبان با حمله های مسلحانه، انفجار، حمله انتحاری و کشتن شمار زیاد از شهروندان افغان توانستند بر این کشور حاکم شوند. چندین مقام ارشد طالبان از جمله قاری فسادالدین رئیس ستاد ارتش، خیرالله خیرخواه وزیر اطلاعات و فرهنگ طالبان و شهاب الدین دلاور وزیر معدن و پترولیم طالبان 25 اکتبر در مراسم اهدای جوایز به 100 شرکت کننده برتر در مسابقه سیرت نبوی در ولایت پنجشنبه حضور داشتند. در مسابقه سیرت نبوی که طالبان برگزار کرده بود حدود 3000 نفر از ساکنان پنجشنبه شرکت کردند. در این مراسم شمار زیاد از نیروهای مسلح طالبان نیز حضور داشتند که به عنوان ساکن پنجشنبه ثبت نام کرده بودند. اغلب ساکنان پنجشنبه زبان پشتو نمیدانند و به همین دلیل مقام های طالبان که می توانند فارسی صحبت کنند به این ولایت سفر می کنند تا بیشتر با مردم تعامل و تماس برقرار کنند. شهاب الدین دلاور وزیر معدن و پترولیم طالبان در سخنرانیش در جمع ساکنان پنجشنبه اعتراف کرد که وزارت اطلاعات و فرهنگ این گروه و مسئولان محلی در پنجشنبه برنامه های با هدف تبدیل کردن جوانان به نیروهای خدمتکار برای وطن در حریزی کردند. منابع آگاه در پنجشنبه گفتند که طالبان تلاش زیاده برای افزایش ساخت مدارس دینی کردند. سپاس که تا این دم با ما بودید. کافیه چینل را سابسکرایب به ویدیو را لایک کنید. تا ویدیوی دیگر بدرود.